बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्ता एक नकल از زمانی که دکاندار بودم بیاد ممده اما رو گفتم خشم کنم. ما دکانی کسیت فروشی داشتم در نام آزارجات موزیک زیاد بلکه تمام کسیتای من کسیتای افغانستان بود، زیاد فارسی بود تو خوب کسیتای سنگین از پشتو هم داشتم. گراک هم زیاد اوقو بود، اوقو که از گاه خو پیسه داشت شوقی هم است اوقو بله شوق خو قدر پیسه خرج منه و خوب کمایی هم منه کارم منه زحمت هم میکشه ارزش پیسه رو مفهمه. دیگه یک روز یک اوقو ما سلام کرد باز د دروی بوری د اردو دیوال خو ما ملیست که سٹای خورزده بودم قداکس مکسی آواز خان نصارابان اما ظاهر ناشناس استاد سرهنگ وغیره دیگه نه. این بسیار زیاد وقت گرفت پلدیز بر تنگ کرد. ما گفتم که تو کمک زودتر نبشه یکو کسیت مسیر انتخاب کنی که ما از کار خمندوم این سنظمه تو قدر کمک کار شام آمد نه. گفته خود تمام بازار کسی 18 روپیه تو 100 روپیه میدی باز سر زو یخی اجلام داره جلدی داره نخرم سر از ما تو منی تو هیچ خبر داره که من پیسه چطور پیدا میشه؟ من گفتم برای ما خبر دارم پیسه چطور پیدا میشه. گفت نه خبر نداره، خبر میداشتی سر از ما فشار نمیوردی که ما زود کنم. تو خبری؟ گفت 100 من خاک از زمین برکو زمین راول بکن 100 من خاک از زمین برکو باید 1 روپیه پیدا میشه. دیگه یک من که است 140 سیر میشه در پاکستان. سیر پاکستان گاه کی بود از کیلو یک کمک زیادتر بود، بسیار کم فرق داشت. دیگه اگر سیری رقت کیلویی دا دو طرف دو پنگی ترزو میشتی سیر کمک سرشیو بود سر کیلو کده کمک زیادتر بود. دیگه 40 سیر شی یک من میشه. دیگه گفت یعنی زمین رو بکن 100 من خاک برکو بیله از مین ازی 1 روپیه بر میشه. دیگه اینی آدم که است خودشی چون که زحمت کشیده خودشی پیسه پیدا کرده خواری کرده خدا خبر چی بدیهای خوردی ده. اینی آدم ارزش پیسه رو مفهمه و اینی آدم پیسه کمایی کدورم بلده پیسه مصرف کدورم بلده. مو متاسفانه نه پیسه کمایی کدور بلدی نه زحمت کشیده نه مصرف شی بلدی، فقط سیللی پیسه رو تیت کدرهی. گاه زمان که بودک ما خودم خورد بودم در سال 1971 میلادی ما بودم سرور بود یک بچه خود یک دوست دیگه ما محمد علی بود بچه ملایدر گاه مورزه بودی ور محمود مو گفته ابراهیم صاحب بوده که ابراهیم از پولیس ریتایر شده. مو تقریبا هر شهر مو یک جای بودی زیادتر مو 3 نفر یک جای بودی. دیگه مو ساجق ایرانی سودا مکدی در نام خروس نشان بله ساجق که است عکسی سری نرخورو بود ایران نرخورو خروس مگه نه. ساجق ایرانی گرد بودک منی زرورق پیج بود ساجق پاکستانی منی زرورق پیج بود دانه یا گانا بود او بے وقت همو تر که امزو زمان بدمزه بود تمام روز را ساجق پاکستانی مور رقم گینه خلی بدمزه که 50 سال پیش بود 40 سال پیش بود. دیگه مو ساجق ایرانی را تمام روز د سرکات جیخم زدی ایرانی ساجق چارنا. دیگه مردما اگر هر کس ساقیچ خدنی بود یک چیشت مکد یک کوی مکد بازی هم برو مسخره مکد خیلی مخو پیش مکدم مو بچاره گو خیال مکدی مورا ساجق میخره مور بلده ساجق کوی کرد. دیگه در یک قوطی ساجق 60 دانه میمد 60 دانه را اگر مو در یک روز سلمت 60 دانه را سودا مکدی 6 روپی کلدار در بسته روز بلده ما فایده ممند اگر یک قوطی را سودا میتنستی. دیگه 9 روپی میخریدی 15 روپی جور میشد 6 روپی فایده بود بلده ما. دیگه پسان قنجقی شمزو یک رقم میتایی دیگه ما از ایران گاز میگوره هم سفید کی مخت و پیسته داره از هم سودا مکدی.
دیگه یک روز اگر سرور دیاد چی بنده باشه در قنداری بازار بسیار قدر رش بود بله دکان حاجی موسی خدا رحمت کنه حاجی موسی دکانی چای داشت موم زوزاتی دیگه در جایی که بیروبار بود در جایی که مردم رش بود موم تو مخوردی که باشت چیز کنه ما از قدی مردم خود چقی کدم پیش رفتم دادن دکان تو قدم کی سلمى قد رحیم جهانی اما مشهور سلمى که غزل بیا که بریم با مزار مولا محمد جان رخنده امی قد شوی خود د دکان حاجی شته بود درو سودا چای مای می خرید دیگه چای ما خوردم شاید چای خریدم ده بود دیگه ما از بس که خوش شدم چون هنگای زود خانه پیش از ما بود گرامافون دبل گرامافون عکس ازی بود عکس سلمى بود دیگه رحیم جهانی رو خود زمان من میشناختم پسان کی کټاش دم بس فهمیدم د یاد مات کې عکس وش کړم این مرد رحیم جهانیه دیگه جیغ دادم که سرور بیا سلمى لولو هم ده حالا ما زوزات بودم خبر نبودم یگو کس قدری رو خوش داشت روی بروی سلمى لولو گفتد ما هم سلمى لولو گفتیم بسیار خوش شد مرا کوی کد گفتو بچه بیا اینجا پیش رفتم مرا در بغل گرفت گفت چی گفتی مرا ماگتم سلمى لولو گفت لولو چی معنی داره ماگتم خبر ندارم لولو چیز معنی داره دیگه او گفت لولو کس در عربی مرواری را مگه کی مر لولو گفته ماگتم ولا مردمات لولو مگه خوب جوان بود و زمان خوشنمایی هم بود از بس که خوب شد شاید ما آدمیر لولو گفته بود گفتی چیه که می فروشی ماگتمی ساجقه بزمزو یک قوطی از ما خرید تا 15 روپیه یک قوطی هم خیال ما از سرور خرید دیگه دل اردوی مر خوش کرد و این رقم ما تمام روز در بازارا دو برف تا زانور زمان برف میزد یک هم بود تمام روز در چهار نه ساجق سودا میکردی او اگر گفتم یک قوطی رو ما سودا میکردی بیگا یک پاکت سودا میشد 6 روپیه کمایی بود خو مو این قزامت میکشیدی علاوه از مو دیگه از مو که در کلان مردم آزرگو که کج از مو که در کٹه بود وام بسیار زحمت کش بود. دو زمان اگر شما خبر ندارین یک تومن ایران یک کنیم کلدار میشد. آزرگون کوټه تمام د ایران مرفت د کشترگاه و د کلاپای رقص و سرود د زمان شاه اونجا کسا دان دروازه به طوری بدماش کارم کرد یا مرغداری کارم کرد مختلف جای دیگه کار میکرد کسایی که ویلدینگ یا داشت ویلدینگ میکرد باز کسایی که الکتریشن بود کارای برق میکرد کارای بجلی میکرد خوب پیسه کمایی کردم میورد اون زمانی خدا بیامرز شهنشاه که است ایران اقتصاد چی بسیار مضبوط بود از کوریا و از اسرائیل خو ما خبرم که مردم برای کار در ایران میامد از ایران و پاکستان هم دیگه خوب قدر میامد دیگه شما خبر دارین که مینی پنجابیا زدندوکشی جنگریش هم سیکایه دیگه سیک قدر بود ایران کار میکرد کارخانه قوطی سازی و مختلف کارخانه کار میکرد و هم زحمت کش مردم دیگه حضرت او زمان بسیار زحمت کش بود حضرت او بسیار کلو زحمت کش بود از اینجا مرف در ایران کارهای سخت را میکرد دیگه در روزهای جمعه اونجا فیلم های هندی زیاد به سینما هایش میلگید روزهای جمعه دیگه حضرت او سیک سری تیکیت جنگ میکرد هر جمعه یگو دنه بیچاره سیک از دیس حضرت چاقوی میشد آزرگو دیگه او زمان کوټګیا بسیار دم چاقو زدو مصرف خوب چمرستو بود دیگه مردمی حضرت که زمان هم زدندوک بود هم مشقت میکرد هم کار میکرد هم زحمت میکشید هم بسیار ایماندار بود سرکای پاکستان که جور شد سرکای سیند خوب قریب تمام شد حضرت جور کرده موټر او زمان د بین لاری میمد موټر سنگار میور د کناره سرک چپا مکد امی آزرگو یک دانه سوټوک د دې چې یک اینا کې جالی د بلې چې خودون جوړ مکد ق جالی چې مکد سوټوک دیگه وطن یا چکوش مگه یا الغم مگه دیگه قدزو میزدم سنگار میده مکد جغل جوړ مکد گا زمان د تای سرک اول جغل شیو مکد باز بلیش خاکسنگ شیو مکد از بعد بلیشی دیگه چیزا جوړ مکد سرک بسیار معمزو زمان کی جوړ زدی سرکات اول محکمه یا له خادم تو دیگه قطوف ټاکیمز نه دې سرکای بروری هر دفعه کی بارش میشه وقت گلی ملی جمع ده تیلو لول مخره سرگی کرانی دیده چی حاله هم که بارش شد تا گرگردراق شد سرک لول مخره از بارش پیشتر لول مخره و گاه زمان مردم سرک جوړ مکد جغل منداخ آزرگو ماشاءالله د پوری پاکستان خصن د پنجاب گرد گوشه سرگودا چیزی که سرک بود آزرگو جوړ کرده بود د
دیگه یالم کسته دهی زمان حاضر گو متاسفانه بسیار قدر امزی خواری کدو امزی زحمت کدو بسیار قدر غافل شدن کار نمونه تعلیم نمونه درس نمیخوانه یه دمفاما که پیسه از کجا آمده از کجا نمده کی کمایی کده کی زحمت کشیده دیگه ای تقصیر شی تا یک حد داره البته یک گبره باز بگم که تمام شمار نمگم امو 2000 ازرگونی که خارج رفتن کارنن خانه پیسه رینن بیخی شمار نمگم امونایشم که غافلین امونایشم که بیخی کرتا چیمکورکی ده خانه پیسه رینن ناز خاتو پرسانین ناز بچه پرسانین من یک بچه یک خاتو ده دکان حسابی بهانه خورم که از دکان ما عشان قرض نورد باز مرتکش که از خارج پیسه ریم کد میورد که حساب دکاندار حساب میکرد دو زمان ما سیگرت میکشم ما سیگرت کشیده خریدم یک دو دم زدم که می خاتو حساب کتاب مقدر برای بچه خو موتورسایکل هم خریده بود مردمی خز ویزا بچه چر برایش موتورسایکل خریده او گفت بابا ای دو سه شاو دکو خاو کده من تو چی خبری دکو خاو کده من خبر ندارم دخانه تلفن مکد گفت با دکو خاو کدم بیل مر گرگ بخره مگه بابا بهش گفتم بچه سه شاو مشه گم دکو خاو نه مگه تا که موتورسایکل نخریده ما خانه نمایم مگه باباش پیسه ری کده بلدش موتورسایکل خریدم مال بورم قد پټرول والا حساب نم کی بچه ما دایو ما چقس پټرول انداختم من موتورسایکل خو غیر دفعه یاد شمو که د برمه سرخاگا سه چهار بچه زوزاده از 1000 ټون هم ده قد دریشی مکتب خو قد کتاب متاب خو انجی بوتل د گیرش بود گلا شراب مخورت نار ما خوب کلولت کنه بس د اسکول تلفن کدم خلاصه امی بچه امی قص پیسه از کجا منه که دمو رزگی خو یا شراب مخوره ای بچکی چا چرس کشدور یا یاد گرفته اینال مای محرم مایا اینال ازی بعد خود یک سیزنی چرس کشیدو د مای محرمه بچکا شاوتا صبح از خانه بروی دبانه روزه خانی دبانه محرم دبانه سینه زدو د برو چرس کشدور هر سال 600 بچن داون چرس کشیدور د مای محرم شده ای کیمنه امونای کی پیسه قدر داره نه شما بلدی از یولاتا پیسه قدر این چرس یا میکشه هیروین یا میکشه شراب یا مخره مختلف فساد دیگر اینا مبتلا قمار یا یاد گرفته یک بلوگر همزادگی دیگر یا یاد گرفته د خانه زوریشم نان پخته ایدم شه سوپ چه شاو تمام از هتل ما ولاگ خاتونو دیس خود د یک دی یا ولاگ وجاق داخنه یا به خدا اگر کی گم پیلا ششتوره بخی پیلا ششتو زیا چرفته بلده میمو خز هتل می خایا کی می خایا بلده خودون خم خودون چم دیک میگیج پختنه منه همیش شمو کی پیسه رینه بقص به پر قال این تقصیر شمو یا ناس خاتو حساب میگیرن ناس مرتکای از بچکشای خو حساب میگیرن کی قص پیسه فقط از اینجا مطالبه میشه از اون شما پیسه رایمونین خب این چیکار کده جامعه را در بدر کده جامعه را مفتخور جور کده جامعه را لگشت جور کده جامعه را معتاد کده بیخی دیگه کده پالو پیل شیه که بچای غریبه بچای کمواسه اونا تمام ده حسرت سنه زیاد وقت من وام ایرانه که مو چیز کار کنی که مو پیسه نداره یک دفعه ابی سیاست زنگ زد که بچیم پولوس گرفته و رفتم خنجخیزی پولوس پرسان کردم که با یه چیز کردم مگه یه بچه چرس کشیده رفتم از بچه پرسان نمو تو چرس کشیده مگه میاره خو برای چی چرس کشیده تو خو ماشاءالله بچه خو برتکای بابی تر بیچاره د خارج رفته قزامت میشه برای پیسه رین تو چرس میشه مگه سرجی مگه ما برای تست برای شغل راستی برای شغل چرس کشیده یا از برای خدا حساب کتاب نمونین علی بله خانه خو یه یک ذره نداریم پیسه رین دکتر نامزدایش منجی موتر خریدار وسته بیگره از خانه برم سری موتر خالی بگو دیگه بس گفتم نمایا خاتونو هم میتر موتر خریده یک دم فاوا به خدا پیسه رتا از زانو بالتر بال کده قرار چرقد دبلی سیت میشه د پالو پل تو خو تمام روز سری موتر شکر بلا پیسه فضول خرچه که زیبی خر که زو بخر که بابا تمام دنیا خوردو نیه تمام دنیا می کالا نیه و مردم یک دفعه خود خورس چنگ غلامی آزاد کن یک دفعه بلپای خسته شین یک دفعه بورن دخنه خو زندگی روز انسان علی جور کن ازو بعد کالا جور کن ازو بعد لب خوشش رقم دبسرین دین ازو بعد روی خلای ملک کنار خیل که دوان دین
هر رقم کالا جور کردین، هر رقم فیشن کردین، هر رقم جشن گرفتین، هر رقم رقص کردین، هر رقم دم برس دین وقت میارسه همیان دمزی حال شما رو با خدا او یا خاتو پارسال بدهید روزی دویمی طلاق شد نه از هتل مفت د قرض مخره ما د ما حساب نه اول خو نقد میخواست از بعد است هفته حساب کدوش از بعد د ما حساب کدوش از بعد خوب قدر کی خورد دی حساب هفته نیم لاک روپیه شد گم شد دیگه جای دیگه ټوک دی علی بچا نان مبره بیچاره و موږ خالی خود به خاطر می نقشه دیگه چی خبره کی د کجا رفته نه رفته یو یک سال بعد همین خاتو خدشی خاله خاتو به سواده نام هتل را خبره لیکن خود هتل نه دي فقط تلفن کده نان میخواست بلی تابلوش هم نام هتل را که بینگر نه مفهمه این شویش از خارج هم دا قدشوی قطعی هم دا هتل نان خورده دیگه خانواری خورم آورده این بچه که همیشه بریز نان مبرده برای دبرو نان مان بردد پس که مات دیدم مو خاتوی ارباب گفت اینی عجیز های بگیرو خمو خاتوی که از مو هفته نیم لاک بود که چند بود که از مو قرضداره دیگه گم شده بچه گفت تو خیلی خاتوی دیگر نگری می جابرور مبری گفت صبر ما برم نزدیک شد رفته نزدیک شد که اونمو خاتوی برادر خاتو ور خطا شد رنگ منگش پرید بس بچه رو گفت که اس کو گیری قصه پیسه رو بال نکنی این بچه ما در بابا گفت یه اونمو خاتوی دیگه خوشیه وقتی که مرتکش بای بلده پیسه دو مرتکم حساب امروزنا نان رقمو که اینه قشن مغلاله یه هفته نیم لاک روپیه دیگه از گاز تو قرضدار او پریشان میشه که ما گاز کجا قرضدار بودم بابا خاتون تو زمو نان برده هفته نیم لاک روپیه ده کی چند لاک روپیه ده دیگه گم بود بس قدرتی قدرتوم ده مو پیدا کردی این خصم خاتون بودم که او خاتون تو خدا بشرمنه تو پیغمبر بشرمنه تو ما خرج نان توار ماریم کدم کرایه خانه بلی برق این میمانی این بلده روزخانی تو که 20 روز روزه میگرفتی این بلده خرج محرم تو نظر چهارشنبه استوری تو همیار خیلی ما بلده تو در حساب خود تو رایی میکردم تو بسایی این پیسار دا کجا کده که تو نانم دا قرض خورده خلاصه مورم گما صبح دیگه صبح پیسه نانم میرم باز بین ازنا جنجال میشه خانواری شروع کوی نه خب گپ سر نمیگره روزی دومی یدی خاطر طلاق کنه اینال شما خودون شو فکر کن و برار امی پیسه را که دا خانه رایینه امور پرسان کن امی نامزاد شما موتر گرفته تمام روز از خانه بور سر موتر همو دا کجا موره گفتم بازم تمام شما رو نمگم بازی های شما رو نمگم نه امی فضول خرچی رو شما دا کویتا رواج کردین تمام دنیا رو دا سیالداری مصروف کردین خودون شما دا اونجا دا وطن دا خارج خدا خبر چی رنگ روز دارین اینی جماع دین پیسه خرج کده قد خمیرین اینجا موتر سورا مشین لوکس موتر میگیرین اینجا درسته بیگار مردم رو نانین اینجا کالاهای عجیب غریب مبشین نکتایی بستانین پٹکانین فرانین که خدا خینی طرح که اونو طرح که فلانه که دینگه توی میگیرین 20 لاک روپیه خالی دا توی شما خلتی میخرین بس است جامعه کویتا رو شما زدین برباد کردین و برار کم دارم پیسه خورده حساب رایی که هم پیسه را کم داره فکر کن یک قصد کلو در هر کشور چند هزار رازرای دمی روزا خوب بیزم تمام شم رفتین در خارج سویدن را ما خبر شدم 70,000 رازرا خالی در سویدن از برای خدا این چی قصد بخیلین شما 70,000 رازرای منشم آدمای دکترا کده آدمای انجینیره آدمایی که بسیار زیاد درس و تحصیل داره موجوده اما رئیس شم دیگه کسا امی 70,000 نفر هر ماه شما چنده میدین پیسه ماهانه میدین اما پیسه شما رو رئیس صاحب بلده قومای خود خوره اینه خدا کجا رهینه یک روپیه شده ایگو حضره مرسه چی قسم بخیرین ده یک دیگه خورای نمیدین یک دیگه خوره خوش ندارین ده پارو یک دیگه خوره خوشش ندارین که بال بر رو برار یک دیگه خود رئیس مقرر کن امی پیسای چندار سال ده پیش خود شما منا ده افغانستان یک بلوک مکاتب دکاره پول دکاره یک بلوک مردم چی زندگی داره دمیزی روزا مردم پیسه دکتر خو نداره مردم پیسه مکتب خو نداره همین جیخه ده هزارتاون چقدر مردم ده مریاباد چقدر مردم که فیس اسکول اولادای خو نداره کار اینجا پیدا نمیشه روزگار اینجا پیدا نمیشه این گرانی مردم را در بدر کرده از برای خدا و قوم چیز کده شما را که 70,000 نفر رئیس شما دیگه کسا یک بلوک تورای دیگه است امیدوارم که از تورای مقار شما نم بشه امی پیسه خوره از این پیش کنترل نکدین از این بعد کنترل کن سلامت بشین بیخی شما